حسین خیلی امروز هزینه کرد تا این توجه رو برای ما ما موضوعاتی داریم برای توجه. خدا، قیامت، حسین. آسون ترینش حسینه، چون خودش اومده توجه ما رو به خودش جلب میکنه. فداش بشم، خودش اومده. یه وقت یه معلمی سر کلاس وای میسته میگه بچه ها حواستون اینجا باشه. بچه حواسش جای دیگه است. معلم رو نگاه هم میکنه، حواسش جای دیگه است. هی خدا اون بالا وایستاده میفرماد بنده من به من توجه کن. تو نماز حواست جای دیگه است. اما حسین میدونی چی کار میکنه؟ مثل اون معلمیه که میاد پیش دانش آموز، صورت دانش آموز رو میگیره، میگه عزیزم به من نگاه کن. بعد میری تو روضه حسین، فکر مشکلاتتی، میگه حل میکنم اونا رو برات. ولشون کن، به من نگاه. حسین دست از من بر ندار. به خدا مبالغه نمی کنم، نگه میدار، منو نگاه. شمر ملعون نشست رو سینه حسین. هی حسین میگه به من نگاه کن. میگه به من نگاه کن. من کیم؟ خبادم. گفت چی میگی؟ میخواد توجهش رو جمع کنه، صورت حسین رو برگرد. چجوری باید ودا کنم، چجوری ازم